به نام خدا. با سلام و احترام خدمت همه شما مخاطبان پیج عرفان سالیدورکس. بنده عرفان محمودی هستم، فارغ التحصیل کارشناسی ارشد از دانشگاه ملی کردستان و دارنده چند اختراع و جوایز جشنواره‌ها و مسابقات بین‌المللی و داخلی و همچنین عنوان دانشجوی برتر در سال 98. بنده افتخار این رو دارم که با دوره آموزشی نرم افزار طراحی صنعتی سالیدورکس در خدمت شما دانشجویان و صنعتگران عزیز باشم. در این دوره آموزشی به 3 بخش اصلی این نرم افزار پرداخته شده. بخش‌های پارت، اسمبلی و دراینگ که در بخش پارت بیشتر تمرکز ما بر روی اسکچ و فیوچر بوده. در بخش اسمبلی عمدتاً بر روی قیود تمرکز شده و در بخش دراینگ شما قادر به طراحی کاملا اصولی نقشه‌های قطعات رسم شده در محیط پارت و اسمبلی به صورت مجزا و مونتاژ شده خواهید بود. حالا برای اینکه بدونیم در انتهای آموزش شما قادر به انجام چه پروژه هایی هستید، اجازه بدین یه مثال بزنم. فرض کنید میخوایم یه سیستم چرخنده‌ای طراحی کنیم که برای ساخت اون اول باید اون رو به صورت 3 بعدی طراحی کنیم که برای این کار هم ابتدا باید همه قطعات به صورت مجزا طراحی بشن که این کار رو در بخش پارت انجام میدیم. سپس باید این قطعات کنار هم مونتاژ بشن که این هم مربوط به بخش اسمبلی هستش و نهایتاً برای ارائه به صنعتگر و تولید کننده نیاز به انواع نقشه‌های 2 بعدی از پروژه داریم که این کار رو هم در بخش دراینگ انجام میدیم، به طوری که در انتهای این دوره شما قادر به انجام تمام این موارد خواهید بود. اگه این دوره رو دیدین و پسندیدین، خواهشاً لایک رو بزنید و با بقیه به اشتراک بذارید، چون این کمک میکنه ویدیو رو افراد بیشتری بتونن ببینن، افرادی که مثل شما دوست دارن سالیدورکس رو به صورت اصولی یاد بگیرن که بخوان ایده هاشون رو پرورش بدن و یا پروژه هاشون رو خودشون دیزاین کنن و به مرحله ساخت برسونن. اگر هم میخوای محتوای بعدی رو که جلسه اول این دوره هستش از دست ندی، سابسکرایب کن. مرسی، ایام بکام.